چرا برخی شرکت‌ها جهش می‌کنند و برخی نمی‌کنند؟ جیم کالینز در کتاب از خوب به عالی به ما می‌آموزه که عالی بودن یک انتخاب آگاهانه است. آیا یک شرکت خوب میتونه به شرکتی عالی تبدیل بشه؟ کالینز نتیجه پروژه تحقیقاتی 5 سالش رو در مورد شرکت‌هایی که خودشون رو به درجه عالی رسوندن و شرکت‌هایی که نرسوندن با ما به اشتراک میذاره. یافته‌های کالینز و تیم تحقیقاتیش بینش ارزشمندی نسبت به استراتژی مدیریت و عملکرد به ما می‌آموزه و درس‌های مهمی رو به ما میده که همچنان به همون نسبتی که در سال 2001 برای اولین بار معرفی شدن کاربرد دارن. این کتاب شما رو برای جهشی رو به جلو آماده میکنه. جیم کالینز دانشجو و مدرس دوره‌های آموزشی برای پیشرفت شرکت‌ها و مشاور مدیران بخش‌های خصوصی و دولتیه. اون در مجموع 6 کتاب نوشته که بیش از 10 میلیون نسخه از اون در سراسر دنیا به فروش رفته. وی در سال 1995 در کلرادو آزمایشگاه مدیریتی تأسیس کرد و در اونجا مشغول انجام تحقیقات خودش شد و با مدیران اجرایی و هیئت مدیری ارشد شرکت‌ها جلساتی رو برگزار میکنه. مجله فوربس در سال 2017 اون رو به عنوان یکی از 100 ذهن برتر تجاری زنده دنیا انتخاب کرد. چه عاملی شرکت شما رو در سطح خوب نگه می‌داره در حالی که میتونید عالی باشید؟ جیم کالینز با یک ادعای ساده شروع میکنه، اینکه جامعه، شرکت‌ها، مدارس و افراد عالی کمی داره، زیرا بسیاری از اونها خوب هستند. خوب بودن آسونه و موندن در اون سطح حتی آسون‌تر. این نکته برای کالینز بعد از گفتگوی غیر رسمی درباره آخرین کتاب خودش به نام ساختن برای ماندن با بیل میهان، مدیر اجرایی شرکت مکنزی در فرانسیسکو، عینیت پیدا کرد. میهان این سوال رو مطرح میکنه که اکثریت قریب به اتفاق شرکت‌هایی که در برهه‌ای از زندگی کاری خودشون بیدار و متوجه میشن که خوبند اما عالی نیستن چطوره؟ این سوال بذری رو در ذهن کالینز کاشت که اساس کتاب از خوب به عالی رو به وجود آورد. آیا یک شرکت خوب میتونه تبدیل به شرکت عالی بشه و اگر میتونه چگونه؟ یا آیا بیماری خوب بودن قابل درمان نیست؟ کالینز با الهام از این سوال یک تیم تحقیقاتی رو گردآوری کرد که به دنبال یافتن پاسخها بودند. در طی 5 سال گروه 11 شرکت رو شناسایی کردند که تونستن از نتایج خوب به نتایج عالی برسن و این نتایج رو به مدت حداقل 15 سال حفظ کردند. اونها شرکت‌هایی رو که دارای معیارهای عالی بودند با گروهی از شرکت‌هایی که به دقت انتخاب شده و نتونسته بودن همون جهش رو انجام بدن یا نتایج عالی رو در طول زمان حفظ کنن مقایسه کردند. با انجام این مقایسه‌ها تیم اون دسته از عوامل اساسی که شرکت‌های عالی رو از شرکت‌های خوب متمایز می‌کرد دسته‌بندی کرد. مدیران سطح پنجمی. کالینز و تیمش مدیران شرکت‌های عالی رو به عنوان مدیران سطح پنجمی معرفی می‌کنه. این مدیران توجه خودشون رو از روی امیال شخصیشون برداشته و به سمت هدفی بزرگتر که همانا ساخت شرکتشون معطوف می‌کنه. اونها بسیار جاه طلبن، اما جاه طلبی اونها در درجه اول برای شرکتشونه و نه خودشون. مدیرانی که از خوب به عالی بودن به نظر می‌رسید همین طبیعت رو دارن. یک مدیر سطح پنجمی فارغ از صنعت یا منطقه‌ای که شرکت در اون قرار داشت، در حین گذر شرکت از وضعیت خوب به عالی در رأس امور قرار داشت. در عوض شرکت‌هایی که هیچگاه به سطح عالی نرسیدن از داشتن یک مدیر سطح پنجمی محروم بودند. در واقع 2/3 شرکت‌های مقایسه شونده دارای مدیرانی با خواسته‌های شخصی عالی بودند، به حدی که به افول یا ادامه وضعیت معمولی شرکت دامن می‌زدند. چه عاملی مدیران سطح پنجمی رو از دیگران جدا می‌کنه؟ کالینز اونها رو افرادی متواضع و با اراده، فروتن و بیباک توصیف می‌کنه. اونها معمولاً از بین اعضای شرکت هستن، نه فردی که برای نجات شرکت از بیرون استخدام شده. اونها هیچگاه به نفس خودشون اجازه نمیدن سر راه هدفی بزرگتر که همانا نجات شرکت قرار بگیرن. ارزش‌هاشون اونها رو به ادامه مسیر وامی داره، حتی در شرایط بسیار دشوار.
در دورانی که مدیران اجرایی همانند یک سلبریتی رفتار میکنن، مدیران سطح پنجمی از توجهات خودشون کنار میکشن، اعتبار کارشون رو به دیگران میدن و اطرافشون رو پر از جانشینان بالقوه میکنن که پتانسیل مدیریت شرکت در آینده رو بدون حضور اونها یا با حضور اونها دارن. کالینز چنین گزارش میده که کارمندانی که تحت نظارت یک مدیر سطح پنجمی کار میکنن، مدیرشون رو با صفاتی چون آرام، فروتن، متواضع، خوددار، خجالتی، بخشنده، مهربان، محجوب، بیریا و غیره مینامند. مدیران سطح پنجمی قهرمانان فوق‌العاده‌ای نمیشن. اونها هیچگاه رویای ساخت تمثالی از روی خودشون یا تبدیل شدن به یک نماد ملی رو ندارن. اونها افراد معمولی هستند که به آرامی نتایج خارق‌العاده‌ای خلق می‌کنند. مدیران سطح پنجمی اراده‌ای راسخ و عزمی ثابت برای انجام هر کاری که به نفع شرکت باشه دارن. مطالعه بر روی مدیران سطح پنجمی الگویی رو آشکار می‌سازه که کالینز و تیمش اون رو پنجره و آینه مینامه. مدیران سطح پنجمی از پنجره بیرون رو نگاه میکنن تا به عواملی که خارج از اونهاست اعتبار بدن، از جمله خوششانسی در زمانی که همه چیز خوب پیش میره. وقتی اوضاع بر وفق مراد نیست، به آینه نگاه میکنن و مسئولیت کارشون رو میپذیرن و هیچگاه شانس بد رو سرزنش نمیکنن. مدیران گروه مقایسه شونده دقیقاً عکس این عمل میکنن. اونها به آینه نگاه میکنن تا زمانی که همه چیز خوب پیش میره از خودشون تشکر کنن و وقتی اوضاع بر وفق مراد نیست دیگران رو سرزنش میکنن. کالینز بر این باوره که اگر بدونیم به دنبال چه ویژگی باشیم، مدیران سطح پنجمی همه جا در اطراف ما وجود دارن. به علاوه بسیاری از مدیران پتانسیل تبدیل شدن به یک مدیر سطح پنجمی رو دارن. اول چه کسی؟ دوم چه چیزی؟ کالینز تصور می‌کرد اولین گام برای تبدیل شدن از خوب به عالی مشخص کردن یک مقصده. شرکت‌های خوب چشم‌انداز و استراتژی جدید رو متصور میشن و سپس نیروهاشون رو به سمت مقصد هدایت میکنن. اما چیزی که اونها متوجه شدن اون بود که مدیران عالی ابتدا نیروهای مناسب رو انتخاب و سپس مقصد رو تعیین میکنن. این مدیران میگن من نمیدونم دقیقاً این اتوبوس رو کجا باید برونم، اما اینو میدونم که اگر افراد مناسبی رو سوار اتوبوس کنم و اونا رو روی صندلی‌های درستی بنشونم و افراد نادرست رو بندازم بیرون، اون موقع میفهمیم که کجا باید بریم. مدیران عالی نسبت به 3 حقیقت زیر آگاهند. اگر به جای چه با که آغاز کنید، بهتر میتونید خودتون رو با دنیای متغیر منطبق کنید. اگر افراد به دلیل مقصد اتوبوس سوار اون بشن و اتوبوس تغییر مسیر بده، از اون پیاده میشن. اگر افراد به خاطر سایر مسافرین وارد اتوبوس بشن، صرف نظر از مقصدی که اتوبوس به طرف اون میره، در اتوبوس میمونن. اگر افراد درستی داشته باشید، نیازی به انگیزه دادن یا مدیریت سفت و سخت نیست. افراد صحیح خودشون انگیزه به دست آوردن نتایج و عضوی از جمعی عالی بودن رو دارن. اگر افراد نادرستی داشته باشید، شرکت شما هیچگاه به سطح عالی نمیرسه. تصویر ذهنی عالی بدون کارمندان عالی بی‌معناست. اشکال متمایز تفکر منضبط. شرکت‌های عالی که کالینز و گروهش بر روی اونها تحقیق کرده بودند، 2 شیوه متمایز برای تفکر منضبطشون داشتن. اولی روبرو شدن با حقایق وحشیانه واقعیت بود. در شرکت‌های عالی واقعیت شنیده و با حقایق وحشیانه اون روبرو میشه. وقتی شرکت با واقعیت روبرو شده و بر اساس اون تصمیم گیری کنه، قوی‌تر شده و استقامتش بالا میره. همچنین وقتی شما با واقعیت‌های سخت روبرو میشید و تصمیم میگیرید که جا نزنید، احساس شادی میکنید. شرکت‌های عالی با واقعیت روبرو میشن و راهی برای غالب شدن بر اون پیدا میکنن. شیوه دوم از تفکر منضبط که توسط کالینز ارائه میشه، مفهوم جوجه تیغی نامیده میشه. اشابرلین در مقاله خودش به نام جوجه تیغی و روباه افراد رو به 2 دسته تقسیم میکنه: روباه و جوجه تیغی. روباه‌ها به دنیا نگاه میکنن و پیچیدگی‌های اون رو میبینن. اونها اهداف مختلفی رو همزمان دنبال میکنن. روباه‌ها مکارن اما نمیتونن در برابر دفاع ساده جوجه تیغی پیروز بشن.
جوجه تیغی ها یک اصل هدایتگر بنیادین دارن که توسط اون همیشه روباه رو شکست میدن. اونها خودشون رو به شکل توپی خاردار در میارن و هر بار حمله روباه رو خنثی میکنن. افرادی که مانند روباه هستن افکارشون رو در یک چشمانداز واحد ادغام نمیکنن. جوجه تیغی ها کثرت رو در ایده‌ای واحد که همه چیز رو هدایت میکنن سازماندهی میکنن. دنیا هر چقدر هم که پیچیده باشه، جوجه تیغی تمام چالش‌ها و دوراهی‌ها رو در ایده‌ای واحد محدود میکنه. شرکت‌های عالی مدیران جوجه تیغی مانند دارن که مفهوم جوجه تیغی رو توسعه میدن. اونها یک چارچوب مرجع و با بصیرت رو برای تمامی تصمیماتشون اتخاذ کردن. مفهوم جوجه تیغی مفهومی ساده و روشنه که از درک عمیق 3 دایره در هم متداخل نشأت گرفته. شما در چه کاری بیشترین تبحر رو دارید؟ چه چیزی موتور اقتصادی شما رو به حرکت در میاره؟ شما عمیقاً به چه چیزی علاقه‌مند هستید؟ مفهوم جوجه تیغی اگر به طور کامل توسعه پیدا کرده باشه، هر 3 دایره رو شامل میشه. این مفهوم داشتن بهترین هدف، بهترین استراتژی، بهترین قصد یا بهترین برنامه نیست، بلکه درک این موضوعی که در چه کاری میتونید بهترین باشید. کالینز ادعا میکنه که این بچه تمایز حیاتیه. فرهنگ انضباط. کالینز میگه وقتی شرکت‌ها رشد میکنن و به شدت پیچیده میشن، از موفقیت خودشون ضربه میخورن. به ناگاه افراد جدید زیاد، مشتریان جدید زیاد، سفارشات جدید زیاد و محصولات جدید زیادی به وجود میاد. به منظور آرام ساختن این هرج و مرج نوظهور، هیئت مدیره مدیریت جدیدی رو وارد میکنه. فرایندها، دستورالعملها، چکلیست‌ها و غیره مانند علف از زمین میرویند. جایی که قبلا استقلال وجود داشت، اکنون سلسله مراتب وجود داره. کالینز اشاره میکنه که قوانین اداری برای اداره افراد نادرست در اتوبوس وضع شدن، اما این قوانین به نوبه خودش باعث پیاده شدن برخی از افراد صحیح از اتوبوس میشه. در نتیجه درصد بیشتری از افراد نادرست در اتوبوس باقی میمونن که برای جبران عدم انضباط و بی‌کفایتیشون نیاز به مدیریت بیشتری دارن. این روند در یک مارپیچ قهقرایی ادامه پیدا میکنه، اما کالینز میگه راه جایگزینی وجود داره. زمانی که در یک شرکت فرهنگ انضباط برقرار باشه، میشه از بوروکراسی و نظام سلسله مراتبی اجتناب کرد. شرکت‌ها باید افراد منضبطی رو استخدام کرده و فرهنگی مبتنی بر آزادی و مسئولیت پذیری برقرار کنند. افراد شاغل در شرکت‌های عالی به شکل منضبط درون 3 دایره نام برده عمل می‌کنند و به شدت با مفهوم جوجه تیغی سازگاری دارند. شرکت باید سیستمی رو ایجاد کنه که به افراد اجازه بده بدون نیاز به مدیریت نزدیک، آزادی و مسئولیت پذیری داشته باشند. سیستم باید مدیریت بشه، نه افراد شاغل در اون. هر فرد شاغل در این سیستم باید مانترای ساده‌ای رو با خودش تکرار کنه: ما هر کاری که در راستای مفهوم جوجه تیغیمون نباشه انجام نمیدیم. شرکت‌های عالی کارهایی که مناسب اونها نیست رو انجام نمیدن. شتاب دهنده‌های تکنولوژی. شرکت‌های عالی در دوران تغییرات بزرگ خودشون رو منطبق کرده و دوام میارن. مثال‌های زیادی از شرکت‌هایی وجود داره که این کار رو در طول 100 سال یا بیشتر انجام دادن. برخی میتونن ریشه‌های خودشون رو از طریق نسل‌های متوالی از پیشرفت‌های تکنولوژی مانند برق، تلویزیون یا اینترنت جستجو کنن. کالینز میگه تغییرات ناشی از تکنولوژی مقوله جدیدی نیست. سوال واقعی این نیست که تکنولوژی چه نقشی داره، بلکه سوال اصلی اینه که چگونه سازمان‌های خوب در مورد تکنولوژی متفاوت فکر می‌کنن. اون چه کالینز می‌بینه اینه که شرکت‌های عالی از ترس عقب افتادن یا تنها به خاطر اینکه بگن به اونها مجهز هستند، تکنولوژی‌های جدید رو به کار نمی‌گیرن. در عوض اونها از تکنولوژی برای سرعت بخشیدن به حرکت خودشون پس از دستیابی به موفقیت استفاده می‌کنن، نه برای ایجاد شتاب. اونها به سمت تکنولوژی‌های تبلیغاتی نمیرن، بلکه با دقت تکنولوژی رو که میخوان به کار بگیرن انتخاب میکنن. به کارگیری تکنولوژی توسط یک سازمان عالی ارتباط مستقیمی با مفهوم جوجه تیغی شرکت داره.
لحظه بی معجزه. نکته بعدی کالینز در مورد تلاش و تاثیر تجمعیه. اون از خوانندگانش میخواد چرخ لنگر رو تجسم کنن، یک صفحه فلزی بزرگ که بر یک محور سواره. برای به حرکت در آوردن چرخ لنگر نیاز به تلاش اولیه زیادیه، اما در ادامه با هل دادن کمی کار راحت تر میشه. بعد از هر بار هل دادن چرخ لنگر سریعتر و سریعتر حرکت میکنه. شما در نهایت موفق میشید. گشتاور چرخ لنگر به نفع شما عمل میکنه. دیگه لازم نیست هل بدید. چرخ لنگر بر اساس کار انجام شده قبلی حرکت کرده و تلاش‌های انجام شده شما رو با هم ترکیب میکنه. اگر کسی از شما بپرسه کدوم هل دادن باعث حرکت سریع چرخ لنگر شد، پاسخ دادن به اون ممکن نیست. نیروی حاصل از تجمیع نیروهای وارد شده در جهتی ثابت باعث سرعت گرفتن چرخ لنگر شده. این امر در مورد شرکت‌هایی که از خوب به عالی تغییر کردن صادقه. تحولات اونها در اثر یک فشار عظیم اتفاق نیفتاده. کالینز خاطر نشان میکنه که عالی بودن یک فرایند تجمعیه. هر گام، هر عمل و هر تصمیمی منجر به نتایجی پایدار و قابل توجه میشه. از این تحولات نامی برده نشده، از اونها رونمایی و تقدیر نمیشه. در واقع بسیاری از مدیرانی که شرکت‌ها رو در مسیر تحولشون هدایت کردن از وقوع این تحولات آگاه نبودن. اونها تنها در حین بازنگری متوجه میزان پیشرفتشون شدن. کالینز چنین گزارش میده که هیچ لحظه معجزه آسایی برای این شرکت‌ها وجود نداشته. این یک فرایند آرام و حساب شده برای فهمیدن اونچه که باید برای ایجاد بهترین نتیجه در آینده انجام بشه و سپس طی کردن گام‌ها یکی پس از دیگری و هل دادن مستمر چرخ لنگر بوده. در بین کتاب‌های مرتبط به کسب و کار، کتاب از خوب به عالی از آزمون‌های زمان سربلند بیرون اومده. یافته‌های کالینز ساده، قابل دسترسی و ملموسن، اما فرایند دستیابی به اونها آسون نیست. این واقعیت که اون یک تیم کامل رو گرد هم آورد و 5 سال با شواهد تجربی بسیار دقیق کار کرد، کتاب اون رو از سایر کتاب‌های موجود در بازار متمایز می‌کنه. مدیران و ستارگان نوظهور تجزیه و تحلیل کالینز رو مناسب و مرتبط میدونن. برای مثال، کالینز این ایده رو مطرح میکنه که تصمیم گیری در مورد استخدام و اخراج نیروها رو میشه با مسافران یک اتوبوس مقایسه کرد. برای عالی شدن، مدیران باید افراد نادرست رو از اتوبوس پیاده و افراد درست رو سوار کنن و به علاوه افراد درست رو روی صندلی‌های درست بنشونن. شرکت میتونه در هر جهتی که نیاز باشه حرکت کنه و افراد درست در اتوبوس باقی میمونن و از مسیر لذت میبرن. خوانندگان به سرعت متوجه اشاره نویسنده به برخی شرکت‌های عالی که در گذشته عالی نبودن میشن. با اینکه درس‌های تاثیرگذار کتاب از خوب به عالی رو میشه در مورد شرکت‌های امروزی به کار گرفت، اما محتوای اون برای بازتاب تغییرات عظیمی که از زمان انتشار نسخه اصلی اون در سال 2001 رخ داده، قابلیت بروز رسانی داره.